رسول اکرم صلی الله علیه و آله میگه که هر مردی که ذره زنش رو از مادرش بالا بداند لعنت خدا بر او باد. اگرچه زنش رو زیاد هم دوست دارد فرق نمیکند. یعنی که باید که دوستداری زن از پدر مادر زیاد نباشد. هستن کسانی که زناشون دوست می‌دارن، اما هیچ چیزی و هیچ کسی حتی شیرین ترین و لذیذ ترین چیز دنیا نمیتواند مانعه بین پدر و فرزند شوند یا مادر و فرزند شوند. و حتی در دوام حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و آله میگه که مثلا پروردگار فرض و نفل کسی را قبول نمیکند که ذره زنش را از مادرش بالا بداند، چون که رسول اکرم صلی الله علیه و آله میگه که جنت با تمام زیبایی و گوارایی‌اش زیر پای مادر است. مادر مقدس است که جنت زیر پای است. با کدام معنا است که مادر تا راضی نباشد فرزند وارد جنت نمیشود. پس هیچ امکان ندارد، حتی در ممکن نیست که فرزند به کدام صورتی که نباشد، اگر هدیه‌ای که برای زنش میخرد، هدیه‌ای که برای مادرش میخرد، حتما باید قیمتش بالاتر باشد. یا سلامی که به زنش میدهد، سلامی که به مادرش میدهد، حتما این لفظ سلام نسبت به زنش باید بالاتر باشد. در همین زمینه اگر فرزند با ذره عملی ناخوب، مناسبت نادرست، اخلاق ادب منفی یا هدیه ذره زنش از مادرش بالا بداند، این ناکام دنیا و آخرت است. نه در دنیا بردبار می شود، نه در آخرت آسایش و جنت را نصیب می شود. پس امروز جوانان باید بدانند که با کدام عیب اراده که نباشد پدر مقدس است و مقام الهی دارد در خاندان، و با کدام عیب اراده که نباشد مادر مقدس است و ورود جنت، وارد شدن انسان به جنت با روزی پدر و مادر وابستگی دارد. باید پدر و مادر در حق همیشه راضی باشند. یک چیز نگفته نماند که اگر پدر و مادر مثلا فرمان اطاعتشون واجب است، حتمی است، اگر رفت و برخلاف ادب و اخلاق، برخلاف معقولات یا که عقلی یا برخلاف مثلا عقل یا شریعت امر کردن، اطاعت از پدر و مادر حتمی نمی شود. مثلا اگر پدر و مادر فرزند رو بگه تو خدا رو اطاعت نکن، یا تو عبادت نکن، یا که مثلا تو خوبی نکن، با کدام راهی که نباشد راه احسان رو ببندند یا راه حق رو ببندند، اطاعت از پدر و مادر فرض نمی شود. فرزند باید حق ادا کند. مثلا میگه یتیم را سرپرستی نکن یا یتیم را به خاندان نیار مثلا. به همین مانند اگر کدام کاری نیکی را پدر و مادر مانع شوند، فرزند با مناسبت خوب، معاشرت خوب میتواند پدر را رد کند، نه نمیگوید و انکار نمیکند، خشمگین و غضبین نمیشود، اما راه حق را دوام میدهد. و هر کسی پدر و مادرش در قید حیات است باید همین تصور را داشته باشد که دو کلید جنت از در درون دارد. یعنی بهشتی در روی زمین است. هر کدام وقت شب است روز است، اگر خواست وارد جنت میشود، این وارد جنت شدن آغوش مادر است، حضور پدر است. و تصور جوان باید چنین باشد نسبت به پدرداری، نسبت به فرهنگ والدینداری، که خوش به حالم که یک کلید جنت دارم یا دو کلید جنت دارم. و این کلید از میخ تا زمین افتادن لحظه دیر نیست، یک میجه زدن میافتد و امروز است میتونه فردا نباشد، این ساعت است میتونه ساعت دیگر نباشد. پس فرزند چی را از دست میدهد؟ کلید جنت رو. به دعای پدر، به دعای مادر کسی به جای رسیده است؟ اگر کسی به کدام مقام و منزلت عالی رسیده است، خواه از نگاه مادی خواه از نگاه معنوی، حتما دعای پدرش پشتش هست. و هر کسی به زمین میخورد و مثلا رویش در خاک میزند، حتما به دعای بدی پدر و مادر است. پس جوان امروز باید آگاه باشد که عادی ترین عمل میتواند باعث رنجش پدر و مادر شود، احتیاط کند. و اگر همین رنجش ادامه یافت غضب میشود، غضب که شد هم در دنیا ناکام میشوند هم در آخرت.